کتاب ارمیا 34 آزادی برای بردگان. این کلام از جانب خداوند بر ارمیا نازل شد. پس از آنکه صدقیای پادشاه با تمامی مردم اورشلیم عهد بست که ایشان را به آزادی ندا کند تا هر کس غلام و کنیز عبرانی خود را آزاد کند و دیگر هیچ کس برادر یهودی خود را غلام خویش نسازد، پس تمامی صاحب منصبان و همه کسانی که بدین عهد داخل شدند پذیرفتند که هر یک غلام و کنیز خویش را آزاد کنند و دیگر آنان را در بندگی نگاه ندارند. پس اطاعت کردند و آنها را آزاد ساختند. اما بعد از تصمیم خود برگشته غلامان و کنیزانی را که رها کرده بودند باز آوردند و ایشان را دوباره به بندگی گرفتند. پس کلام خداوند از جانب خداوند بر ارمیا نازل شده گفت: یهوه خدای اسرائیل چنین میگوید: آنگاه که پدرانتان را از سرزمین مصر و از خانه بندگی بیرون آوردم، من خود با ایشان عهد بسته گفتم در پایان هر 7 سال هر یک از شما باید برادر عبرانی خود را که خویشتن را به شما فروخته و 6 سال شما را خدمت کرده است رها سازید. باید او را از خدمت معاف کنید. اما پدران شما از من اطاعت نکردند و به من گوش فرا ندادند. شما در این زمان توبه کردید و آنچه را در نظر من درست است به جا آوردید و هر یک برای همسایه خویش به آزادی ندا کرده در خانه‌ای که نام من بر آن است در حضور من عهد بستید. اما بعد از آن برگشته و نام مرا بی حرمت ساخته اید و هر یک از شما غلام و کنیز خود را که ایشان را بنا به میلشان رها کرده بودید باز آورده و به زور به بندگی خویش گماشته اید. پس خداوند چنین می‌فرماید: حال که شما از من اطاعت نکردید و هر یک برای برادر و همسایه خویش به آزادی ندا ننمودید، من برای شما به آزادی ندا می کنم تا به شمشیر و طاعون و قحطی از پا درآیید. و خداوند می گوید که شما را مایه دهشت تمامی ممالک جهان خواهم گردانید. من با کسانی که از عهد من تجاوز کردند و مفاد عهدی را که در حضور من بستند به جا نیاوردند، همچون گوساله‌ای عمل خواهم کرد که آن را به 2 نیم کرده از میانش عبور نمودند. من صاحب منصبان یهودا و صاحب منصبان اورشلیم و خواجه سرایان و کاهنان و همه مردمان این سرزمین را که از میان پاره‌های گوساله عبور کرده اند به دست دشمنانشان و به دست آنان که قصد جانشان دارند تسلیم خواهم کرد و اجسادشان طعمه پرندگان هوا و وحوش صحرا خواهد شد. و صدقیا پادشاه یهودا و صاحب منصبانش را به دست دشمنانشان و به دست آنان که قصد جانشان دارند، یعنی به دست لشکر پادشاه بابل که از نزد شما عقب نشسته اند تسلیم خواهم کرد. و هان خداوند می‌فرماید: من فرمان می‌دهم و آنان را بدین شهر باز می‌گردانم تا با آن بجنگند و آن را تسخیر کرده به آتش بسوزانند. من شهرهای یهودا را به ویرانه‌ای غیر مسکون بدل خواهم ساخت. آمین.